واسه درست کردن باقالی پلو با ماهیچه رستورانی خوشمزه‌مون اول 4-5 دونه پیاز درشت رو که خلالی خورد کردیم با 2-3 قاشق غذاخوری روغن 2-3 دقیقه تفت میدیم در حدی که پیازا فقط یکم سبک بشن. موقع تفت دادنشونم نصف قاشق چایخوری زردچوبه رو هم به پیازا اضافه میکنیم. حالا وقتی پیازا یکم تفت خوردن اونا رو از تو مایتابه برمیداریم. بعدم ماهیچه ها رو میذاریم تو مایتابه و با همون یه ذره روغنی که تو مایتابه هست ماهیچه ها رو تفت میدیم. البته اصلا نیاز نیست که ماهیچه ها رو سرخ کنیم یا بیش از حد تفتشون بدیم. همون در حد 2-3 دقیقه باشه کافیه. حالا ماهیچه ها رو از مایتابه در میاریم و نصف اون پیازایی که آماده کرده بودیم و میریزیم تو مایتابه. بعدم یه قاشق چایخوری فلفل سیاه اضافه میکنیم و هم میزنیم. حالا ماهیچه ها رو میچینیم رو پیازا. بعدم بقیه پیازا رو میریزیم روشون. دو تا حب سیر کوچولو هم میندازیم تو مایتابه با یه تیکه کوچیک چوب دارچین. چند تیکه برگ بو هم میندازیم که بوی زخم گوشت رو بگیره. تقریبا یه لیوان آب جوش هم میریزیم و میذاریم ماهیچه ها با حرارت کم و در بسته حدوداً 2 ساعت و نیم تا 3 ساعت بپزن. آب بیشتر هم به ماهیچه ها اضافه نمی کنیم چون قرار ماهیچه ها با آب پیازا بپزن و خوشمزه بشن. از اون طرفم میریم که وسایل باقالی پلو رو آماده کنیم. واسه همین 300 گرم شیوید تازه رو ریز و ساتوری خوردشون میکنیم. البته از شیوید خشکم میشه استفاده کرد ولی خب شیوید تازه یه چیز دیگه است. الان حدوداً 3 ساعت گذشته و تقریباً ماهیچه‌هامون پختن و وقتشه که 1 تا 1.5 قاشق چای خوری نمک هم بهشون اضافه کنیم. 2-3 قاشق غذاخوری زعفرون دم کرده هم میریزیم که رنگ و طعم غذامون رو عالی میکنه. بعدم یکم هم میزنیم و درش رو میبندیم تا 1.5 تا 2 ساعت دیگه هم بپزن. از اون طرفم توی قابلمه آب جوش یه قاشق چایخوری نمک میریزیم و 300 گرم باقالی رو میریزیم توش تا یکم بجوشه و نرم بشه. البته چون باقالی من تازه است زیاد نذاشتم بجوشه ولی اگه از باقالی فریزری استفاده میکنین در حدی که نیم پز بشه بذارین بجوشه. موقع جوشیدنم این کفا رو از رو باقالیا تا حد امکان جدا میکنیم و میریزیم دور. وقتی هم که باقالیا نیم پز شدن اونا رو با آب سرد آبکش میکنیم و میذاریم کنار. از اون طرفم 3 پیمونه برنج رو که 1-2 ساعتی با نمک خیس کردیم میریزیم تو آب جوش تا یکم نرم بشه. 3-4 دقیقه قبل اینکه بخوایم برنج رو از رو حرارت برداریم هم باقالیا رو بهش اضافه میکنیم تا با برنجا بجوشن. بعدم برنج و باقالیا رو با آب سرد آبکش میکنیم و میذاریم کنار. حالا داخل قابلمه یه مقدار از ترکیب برنج و باقالی و با یه مقدار شیویدی که خورد کرده بودیم و میریزیم و هم میزنیم. البته زیادی هم نمیزنیم که برنجا خورد نشن. این کار رو همینجوری انجام میدیم تا وقتی که برنج و شیویدامون تموم بشن. حالا بسته به این که برنجمون چقدر جوشیده و نرم شده و چقدر میخوایم برنجمون چرب باشه روغن و آب و باید با هم قاطی کنیم. من نصف لیوان آب و نصف لیوان روغن ریختم. بعدم ترکیب آب روغن رو میریزیم رو برنج.
با انتهای کفگیرم چند تا دونه سوراخ درست میکنیم تا بخار تو همه جای باقالی پلو بپیچه و خوب دم بگیره. بعدم دم کنی میذاریم اول با حرارت یکم زیاد و بعدم با حرارت کم حدوداً نیم ساعت تا 40 دقیقه باقالیمون دم بکشه. از اون طرفم وقتی که ماهیچه هامون پختن یکم از آبش تست میکنیم. اگه به خاطر پیازا طعمش یه کوچولو به شیرینی میزد، یه قاشق چای خوری آب لیمو میریزیم و هم میزنیم. و تمام. این شما و اینم باقالی پلو با ماهیچه رستورانی خوشمزه ما. حتما یه بار با همه این نکاتی که گفتم درستش کنین. نوش جونتون.